भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी میرم لباس رو پهن کنم. باشه دخترم. آخه فواد چی شده؟ قبلا هیچ وقت اینطوری با هم حرف نزده بود. یعنی نمیدونست که من اون لحظه تحت تسلط اون جنه بودم. ولی آخه خاله اون نخو که به دستش بسته حتما باید فهمیده باشه. پس چرا اینطوری کرد؟ چطوری میتونم بفهمم؟ باید حتما به خاله بگم. مثل اینکه هیچ علاقه‌ای به زندگیت نداری. گوشاتو باز کنه یه چیز خوب گوش کن. فواد فقط برا من باهاش عقد کردم. من زنشم. میدونی دلنواز تا حالا هیچ کسی رو نکشته. ولی اگه سعی کنی به شوهرم یا خانوادش نزدیک بشی زنده نمیذارمت. دخترم مامان سلام علیکم. سلام علیکم آقای ارشاد. حالتون چطوره؟ شکر خدا. اینان؟ بله. این یکی که فقط یکی توشه. درست ببینید آقای ارشاد این چطور ممکنه؟ من دقیقاً همون کاریو کردم که شما بهم گفته بودین. بین انگشت اشاره و شستم هم خاموشش کردم. بعدم همون کارایی که شما گفتین همون کارا رو انجام دادم. دعا رو بدین ببینم. بله بفرمایید. چی شده آقا ارشاد؟ شما درست میگفتین. اون یه جن زاده است. یه مخلوق دیگه. خیلی هم قویه. شاید همین چند روز پیش آزاد شده. یه مدت طولانی اسیر بوده. برای همین الان خیلی قویه. خب الان باید چی کار کنیم آقا ارشاد؟ من باید بیام توی خونتون. حتما هر وقت خودتون بخواین. الان میتونیم بریم؟ میتونیم بریم، چرا که نه؟ چند لحظه صبر کنید، من میام. بله.
اینو بخور دخترم. بیا بخور. زود باش. ای خدا بچم، ای خدا جانم، عزیز دلم. دخترم بگو چی شده. بگو مامان. بگو اون بالا چی شده مادر. مامان همونجا که فؤاد اینا رفته بودن. مامان تو اون خونه چی بود؟ مامان تو اون خونه یه جن زندگی میکنه که افتاده دنبال فؤاد. چی میگی دخترم؟ تو چی میگی؟ مامان شما یادته که اون سری فؤاد اومده بود خونمون، بعد اون جن رفته بود تو جسمم. مامان من هیچی یادم نیست که چی گفتم، چی کار کردم. مامان بس دخترم. ای خدا چه بدبختی بود سرمون اومد. ای خدا بهمون کمک کن یا رب، بهمون کمک کن. ای خدا لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذی لا اله الا هو یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء. بفرمایین. شیده؟ بله. ایشون همسرم هستن شیده. ایشون هم آقا ارشاد هستن. سلام جناب عارف. علیک السلام. من عارف نیستم. شما میتونید داداش ارشاد صدام کنید. بله. اینجا اتاق فؤاده؟ بله درسته، اونجا اتاق پسرمه. خانم کوچیک، زندگی تو اینطوری نابود نکن. چی کار کنم دلنواز؟ برای کی زنده باشم؟ همه چی تموم شده. تموم. آخه چرا؟ مگه یهویی چی شده؟ به خاطر اون ناتمه بی خود من دل خواهری که آخرای عمرش بود و شکوندم. اون رفتار رو نتونست تحمل کنه. دلنواز، من فکر میکردم که خواهرم به آصف ظلم کرده، ولی الان فهمیدم که آصف چند سال پیش به من ظلم کرده. حضرت بیبی راست میگفت. با مردم این دنیا نباید مهربون بود. دلنواز، میدونی که بعد از رفتن خواهرم الان حرفاشو میفهمم. میگم چرا حرفشو گوش نکردم. الانم میتونی هر کاری میخوای بکنی، حتی بهتر از قبل. چی؟ الان؟ چطوری دلنواز؟ شما خزانه علم حضرت آقا رو دارین. هم حضرت بیبی هم حضرت آقا، شما هر دو رو دارید. آره خانم کوچیک، به دنیا بگو که شما ضعیف نیستی. شما باید حق خودتو بگیری. باید اون زندگی رو به دست بیاری که نه هیچ غمی توشه، نه هیچ غصه‌ای. تو همه این کارا غلامتون دلنواز کمکتون میکنه.
به کی دارین زنگ میزنین؟ دارم به ساینا زنگ میزنم. میگفت یه خونه هست برای اجاره که خالیه. ما هیچ جا نمیریم. تو همین خونه میمونیم. ببینم مگه دیوونه شدی کارن؟ اگه جن عاشق فؤاد شدن برای چی تو داری جونتو به خطر میندازی؟ اینطوری نمیشه که. بابا هر چی تو قسمت اون نوشته باشم به دستش میاره. هیچ ربطی به تو نداره دختر. به من ربط داره ماما. چطوری هیچ ربطی نداره؟ منم یکی از شخصیت‌های این داستانم. اون بابا که میومد منو میدید چرا به من میگفت؟ چرا به جاش پیش مامان بابای فؤاد نمیرفت ها؟ واسه چی اومد تو خوابم و از اون نخه به من گفت؟ چرا به من نشونه میداد که برم فؤادو نجات بدم؟ چرا به من میگفت؟ هر کاری باید میکردی درست انجام دادی دیگه کار تو تمومه. الان از این جریان دور باش. تو رو خدا دخترم. آخه تو دختر یکی دونه ای من هستی عزیز دلم. تو نباید جونتو به خطر بندازی. تو رو خدا ازت خواهش میکنم. مامان، من از بچگی تا حالا به همه ی حرفای شما گوش دادم مامان. ولی این دفعه کنارم باش. شاید قسمت من همینه. شاید واسه این ازدواجم کنسل شد. چی میگی؟ ازدواج تو رو که اون شیده به هم زده. آخه این چه ازدواجی بود که بخواد با حرف یه نفر خراب بشه؟ مامان اگه بعد ازدواجم همه چیز خراب میشد، واسه کی بد میشد ها؟ برای من بد میشد. نه، اون جن از این اتاق نیومده. وقتی فؤاد میخوابه چند ساعتی رو اینجا میگذرونه. آقا ارشاد، چطور میتونیم از شرش خلاص بشیم؟ نه، این اونجایی نیست که قصه فؤاد شروع شده. باید اونجا رو ببینم. میتونید بهم بگید که فؤاد اولین بار کجا دیده بودتش؟ آقا ارشاد، من با اطمینان نمیتونم چیزی بگم، ولی فکر میکنم که تو خونه بهادر آبادمون اونو دیده. مطمئنم 100% دیدتش داداش ارشاد. ایشون به حرف یکی اون خونه یه جنسده رو خریده. پسر من رو هم برده اونجا بمونه. از منم یه سوال نکرده اصلا. ساکت شدیه. من باید فؤادو ببینم. بله حتما. دیگه الان میرسه، فقط نیم ساعت دیگه. به نظرم یه چایی بخورین، اون تا اون موقع میادش حتما. آقا خالد، شما میتونید خونه بهادر آبادتون رو بهم نشون بدید؟ حتما نشونتو میدم، چرا که نه. اگه بخواین الان میریم. پس بریم ببینیم چه خبره. بفرمایید. من برمیگردم. باشه، من در رو میبندم. بفرمایین آقا ارشاد.
به به دکتر فؤاد، حالت چطوره؟ تعطیلات خوش گذشت؟ خیلی خوب آقای دکتر. خواستم ببینم الان تعطیل شدی یا کار داری؟ یه مریض مونده، معاینش کنم دیگه تمومه. باشه، میتونی برام یه کاری انجام بدی؟ دکتر اشرف تقریبا 1 ساعت دیگه میرسه، مریضش رفته تو آی سی یو. تو میتونی تا وقتی بیاد مراقب بیمارش باشی؟ نه یار. حتما آقا. ممنون، لطف میکنی. بفرمایین آقا. همین اتاقه. اینجا زندگی میکنه. پسرتون همینجا اسیره. سحرش شده. اینجا که اتاق پسرمه. نه، پسرتون فقط اینجا زندگی میکرده. اتاق برای اونه. الان اینجا نیست، ولی برای شب بر میگرده. الان یه جای دیگه است. خب الان چی کار میکنین آقا ارشاد؟ یه کاری میکنین دیگه. باید شب برگردم اینجا، اعمالی رو به جا بیارم. شما مطمئنین که اون دست از سر پسرم بر میداره؟ آقا خالد، در این مورد فعلا نمیتونم چیزی بگم. شما میدونید که من به کمک علمم بیماری‌های مردم و درمان معنوی میکنم. فقط همینو بلدم. اما کار شما خیلی فرق داره. من در این مورد خیلی علم ندارم. به هر حال هرچی که من خوندم یا علمی که دارم، بر اون اساس همه سعیمو میکنم که بهتون کمک کنم. خانم کوچیک، به کمکتون احتیاج دارم. چی شده دلنواز؟ اول منو از عشقم جدا کردن، بعد زندگی ما ازم گرفتن و الان میخوان نیست و نابودم کنن. کیا؟ اون پسره اسمش چی بود؟ فؤاد؟ من هیچ شکایتی از آقا ندارم. هیچی. اون به خاطر اون نخ از من دور شده. خانم کوچیک، اون خیلی دوستم داره. من تو چشماشون دیوونگی رو دیدم که هر دختری میخواد تو چشای شوهرش ببینه. من هیچ گله‌ای از اون ندارم. پس چی؟ مامان بابای آقا، اونا دشمن من شدن. میخوان منو از زندگی آقا بیرون کنن. میخوان نابودم کنن خانم کوچیک. برای همینم از یه عامل کمک گرفتم.
عامل؟ کدوم عامل؟ خانم کوچیک، من علمشو سنجیدم. اون یه عامل بزرگ و قوی نیست. آره، ولی 3-4 تا دعا داره که میتونن خیلی برای من مشکل درست کنن. حالا تو چی میخوای؟ این قضیه مال خیلی وقت پیشه. هنوز به دنیا نیامده بودی خانم کوچیک. حضرت بیبیم خیلی کوچیک بود. حضرت شاه تونست با یه جن خیلی بزرگ ارتباط بگیره که یه بچه 8 ساله رو تسخیر کرده بود. من اون موقع غلام حضرت شاه بودم. من خیلی ضعیف بودم. اونقدر قدرت نداشتم که بتونم با اون جن مبارزه کنم. برای چی داری این داستانو به من میگی دلنواز؟ حضرت شاه صاحب یه دعا برام خوند. بعد خوندن اون دعا قدرت من 100 برابر شد خانم کوچیک. تو چی میخوای؟ که من اون دعا رو برات بخونم؟ ولی دلنواز، تو که غلام من نیستی. پس چطوری؟ ولی من به شما اعتقاد دارم خانم کوچیک. اون دعا رو همونطور که میتونید بخونید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این همون دعاست. شما هم باید به خاطر من بخونیدش. یادتونه که قول داده بودیم که باید با هم دیگه به دنیا درس بدیم. قضیه خیلی پیچیده است. خدا کمک کنه تلاشمونو میکنیم. اگه شما تلاشتون رو بکنید حتما یه رای پیدا میشه. خیلی به شما امید داریم. بیا پسرم، بیا. این پسرم آقا. پسرم ایشون آقا ارشاد هستن. با اعمالشون، با دعاهاشون درمان معنوی میکنن فی سبیل الله. سلام علیکم. علیک سلام. بشین پسرم. بشین، بیا بشین. یه جنزاده خیلی تو رو اذیت میکنه. من مشکلی ندارم آقا ارشاد. فقط نگران کارنم. اون داره سعی میکنه اونو تسخیر کنه نزدیکم بشه. کارنو؟ کی اینجوری شده؟ دیروز که رفتم خونشون، رفتارش، حرکاتش، لحنش همش عوض شده بود. یه جور عجیبی شده بود اصلا. فواد، پسرم یکم دقیق توضیح بده. این کارن کیه؟ کارن دختر همسایمونه. دختر خیلی خوبیه. فواد و کارن همدیگر رو دوست دارن. میخواستن ازدواج کنن ولی به خاطر مخالفت یه نفر نتونستن. بس دیگه خالد. دیگه چقدر میخواین شرمندم کنین؟ من که گفتم اشتباه کردم. فواد پسرم، با جزئیات به هم بگو دیروز چی شد. خب دیروز که رفتم خونشون، یه جور عجیبی سرش خم شده بود. بس کنید مامان. اینقدر عصبانی نباشید دیگه. عصبانی نیستم. میترسم. تو فکرم. دلشوره دارم. زندگیم خیلی سخت شده. به خدا توکل کنید مامان.
من همه چی رو راست بهتون گفتم. ولی این همه مدت مادرت از چیزی خبر نداشته. من ناصر رو سرزنش میکردم، ولی اون تقصیر خودش نبوده که اون کارو کرده. وای شیده، خدا میدونه تو آتیش چه جهنمی قراره بسوزی. خاله شیده رو نفرین نکنید مامان. شما خبر نداری این کار چقدر واسه من خوب تموم شد. آینده تو رو خراب کرد. حالا خوب شدن چه فایده ای داره؟ کی از فردا خبر داره؟ ممکن بود بعد از ازدواج با ناصر مشکلات زندگیم بیشتر و بیشتر میشد. اون وقت چی؟ بعدش من نمیخواستم ازدواج کنم، از اون وصلت راضی نبودم. خیلی خوب شد که خاله شیده نجاتم داد مامان. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بعدش پا شد وایساد و چشاش یه جوری شده بودن. حس کردم چشاش کاملا سفیدن. یه لحظه هم حس کردم اصلا چشم نداره. خیلی ترسیده بودم. حتما سر ماریا هم همین اومده بوده. ماریا دختر خواهرمه آقا. اون هیولا یه بلایی سرش آورده که الان 6 هفته است تو بیمارستانی. تو رو خدا آقا ارشاد یه کاری کنید که بچم و ما همه هم نیت داشته باشیم دیگه. مثل اینکه برای محافظت از شما باید این خونه رو محصور کنم. خونه رو محصور کنین؟ بله، محصور. این یه جور اعمال آقا خالد. تو این روش یه سری دعا میخونی و خونه رو تو بند میکنی، محصور میکنی. یه بار خونه محصور بشه اون دیگه نمیتونه داخل بشه. این کار رو انجام بدین آقا ارشاد. یه سری حصار تو خونه داریم، من میرم میارمشون. نه، اون یه جور حصار خیلی خاصه که بهش دعا میخونیم. خب این حصار رو از کجا پیدا کنیم؟ شما نگران نباشید، خودم جورش میکنم. که اینطور. آقا فقط این خونه رو محفوظ نکنین. خونه یه کارن و مادرش هم محفوظ کنین، چون اگه توی این خونه کارش پیش نره ممکنه به اونا آسیب بزنه. باشه، من هر دو خونه رو تو حصار میکنم. فات پسرم، باید با هم بریم خونه بهادرآباد شما. خب با هم بریم، منم باهاتون میام. فقط عامل و معمول باید برن، چون وجود یکی دیگه ممکنه دچار مشکلمون کنه. فواد پسرم، آماده ای که بریم؟ مشکلی نیست. من کاملا آماده‌ام، باهاتون میام. آقا ارشاد مراقب پسرم باشید لطفا. شما فقط دعا کنید خدا خودش ازمون محافظت کنه. به امید خدا، به امید خدا. فواد کاملا محفوظه. 2 تا دلیل داره. یکی این که اون فواد رو دوست داره، برای همین بهش آسیبی نمیزنه. دوم با این نخی که به دستش بسته، اون بخوادم نمیتونه بهش نزدیک شه. بریم پسرم. بله بریم. من تا دم در باهاتون میام، بریم. بیا پسرم. مراقب خودت باش پسرم.
من خیلی متاسفم جهانارا. بابت دیروز خیلی شرمندم. نتونستم بیام، نتونستم بهت زنگ بزنم. راستش من حال پسرت چطوره آقا آصف؟ جهانارا اون جهانارا نه، حضرت بیبی، لطفاً دیگه دستت به گوشی نره و اینجا زنگ نزن. خانم کوچیک نجاتم بدین. اونا رسیدن اونجا و اعمالشون رو شروع کردن. بهم کمک کنین، یه کاری کنین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو کی هستی؟ تو کی هستی؟ اسمت چیه؟ بگو! اسمت چیه؟ اول قول بده. قول بده که دست از سر این پسر برداری، اذیتش نکنی، برای همیشه از زندگیش بری بیرون. قول بده. فؤاد میخواد منو بکشه. نجاتم بده لطفاً. فؤاد نجاتم بده. فؤاد خار شد کامل. نه فؤاد، این کار نیست. این همونه. داره فریبت میده. اینا میتونن قیافه و صداشون رو عوض کنن. فریبشون نخور. فریبشون نخور. فؤاد نجاتم بده. تو خدا بلا کن. جنابو نجات بده. بلا کن. گفتم بلا کن. تو خدا باز کن. بلا کن. گفتم بلا کن. بلا کن. بلا کن. ولت نمی کنم. دست از سر فؤاد بردار. قول بده.
بس حضرت آقا، همه قدرتت همین بود. آها، الان اجازه حرف زدنت دست منه. هر چقدر میخوایی بخون و فوت کن آقای عامل. هیچ قدرتی حریف دلنواز نمیشه. آقا میبینی؟ حضرت آقا چقدر داره اذیت میشه. چی کار داری میکنی دلنواز؟ ولش کن، لطفا ولش کن. چرا آقا؟ چرا انقدر ناراحتی؟ اونا برای غریبه؟ وقتی زنت داشت اذیت میشد صورتت خوشحال بود. شما انسان‌ها رو نمیفهمم. هم عاشق زنتی، هم وقتی میبینی اذیت میشه خوشحال میشی؟ فواد پسرم، این باید قول بده که تو رو ولت کنه. به حضرت آقا، تو عاملی؟ بعد اینو نمیدونی که اجنه چقدر فریب میدن، چقدر دروغ میگن؟ ولی از شما انسان‌ها کمتر. شما فریب کاری، به وعدتون عمل نمی‌کنی. من زیر هیچ قولی به تو نزدم، هیچ قولی نداده بودم، هیچ قولی به نداده بودم. من به تو هیچ قولی ندادم. چرا حضرت آقا؟ عقد قول همه زندگی با هم بودن نیست؟ هیچ عقدی با تو نکردم، تو رو دوستم نداشتم، با هیچ عقدی نکردم، هیچ عقدی نکردم. ولی من تو رو دوست دارم آقا، واقعا هم دوستت دارم. امروز نه فردا باید قبول کنی، باید منو از ته دل قبول کنی. اگه دوستم داری، اگه واقعا دوستم داری، تو رو خدا این رو ولش کن لطفا. من متاسفم، از این باز میخوام، لطفا ولش کن لطفا ولش کن. خواهر شده ولش کن لطفا، ولش کن. به خاطر عشق تو دل نواز نرم شد آقا. فقط یه بار واقعا دوستش داشته باش و ببین. خونه آصف بودم. آهان، ولی چرا به من میگی؟ زنش یه دختر خاله داره، خیلی هم خوشگله. نمیخوام هیچ حرفی در این مورد بشنوم. شما خودت گفتی برم ببینم چه خبره. خانم کوچیک 3 تا بچه داره، 2 تا پسر، 1 دختر. دلنواز چرا متوجه نمیشی؟ نمیخوام چیزی در مورد آصف بشنوم. چرا؟ آدمی که اینقدر بدجور فریبتون داد نمیخواین ازش انتقام بگیرین؟ کی بهت گفته که میخوام از آصف انتقام بگیرم؟ دلنواز، تو ادعا داری که عاشقی ولی دوست داشتن رو نمیشناسی. انتقام گرفتن که برای دشمنه است، نه برای اونایی که دوستشون داری. کسی رو که دوست داری به خاطرش میخوای از خودت انتقام بگیری، میخوای خودتو بکشی، ولی از اون انتقام نمیگیری. भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा, चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.